امشب در 24 پایان سفر کوتاه بایدن به تل آویو. رئیس جمهوری آمریکا گفته فکر حمله به اسرائیل رو از سر بیرون کنید. جنگ اسرائیل و حماس زیر سایه انفجار بیمارستان اهلی غزه. اسرائیل و آمریکا میگن اسناد نشون میده کار جهاد اسلامیه. شماری از کشورهای اسلامی اما انگشت اتهام رو متوجه اسرائیل میدونن. ادامه واکنش‌ها به انفجار در بیمارستان الاهلی غزه. صدها نفر در بعضی کشورها از جمله اردن، لبنان، یمن و تونس علیه اسرائیل تظاهرات کردند. وعده دوباره واشنگتن برای ارائه یک بسته دفاعی بی‌سابقه به اسرائیل. رئیس جمهوری آمریکا میگه اسرائیل هرگز تنها نمیمونه. و رد قطعنامه برزیل در شورای امنیت سازمان ملل. آمریکا پیشنویس قطعنامه‌ای رو که خشونت‌ها از هر دو طرف رو محکوم می‌کرد وتو کرد. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از اورشلیم. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در حالی بعد از دیداری چند ساعت اسرائیل رو ترک کرده که سفر او به شدت تحت تاثیر انفجار دیشب در بیمارستان الاهلی غزه قرار گرفته. در حالی که دو طرف یکدیگر رو به دست داشتن در این فاجعه متهم می‌کنند، رئیس جمهوری آمریکا گفته شواهد نشون میده مسئولیت انفجار متوجه جهاد اسلامیه. گروه تروریستی حماس بیش از 1300 نفر رو قتل عام کرده و اغراق نیست اگه بگیم قتل عام، از جمله 31 آمریکایی رو. اونها ده‌ها نفر از جمله کودکان رو گروگان گرفتن. شما گفتید تصور کنید آن کودکانی که از حماس پنهان شده بودن چه فکری می‌کردن. این فراتر از درک منه که بتونم تصور کنم که اونها به چی فکر می‌کردن. حماس مرتکب شرارت و جنایاتی شده که باعث میشه داعش در مقابل اینها منطقی‌تر به نظر برسه. آمریکایی‌ها با شما غمگین و نگران هستن. ما میدونیم که این کاری که میکنید آسون نیست. باید مطمئن بشیم که اسرائیل آنچه برای دفاع نیاز داره در اختیار داره. همینطور باید در نظر داشته باشیم که حماس نماینده تمام مردم فلسطین نیست و فقط برای اونها رنج آورده. من عمیقاً از انفجار دیروز در بیمارستانی در غزه ناراحت و خشمگینم و بر اساس آنچه دیدم به نظر میرسه که این کار توسط طرف مقابل انجام شده، نه شما. من میخوام به مردم اسرائیل بگم شجاعت و تعهدشون شگفت‌انگیزه. افتخار میکنم که اینجا هستم. همکارم بابک اسحاقی از تل آویو با ماست. بابک، سفر کوتاه رئیس جمهوری آمریکا به اینجا در اسرائیل خیلی تحت تاثیر حمله دیشب به بیمارستان الاهلی غزه قرار گرفت. قرار بود که آقای بایدن با بعضی از رهبران جهان عرب هم دیدار بکنه، ولی تحت تاثیر همین انفجار اون دیدارها لغو شده. بدون شک سفر تاریخی مهم و خیلی سریع انجام شد، اما بیش از آنچه که آقای بایدن وقت گذاشته بود این سفر وقت برد. اون نه تنها با آقای بنیامین نتانیاهو به تنهایی دو نفری دیدار کردن، او برای اولین بار یک رهبر جهان در کابینه جنگ اسرائیل شرکت کرد. ساعتی در این کابینه بود. هنوز معلوم نیستش که تا چه حد و در چه موردی در رابطه با جنگ صحبت شده، اما آقای بایدن اولین رهبری هستش که در حین جنگ در تاریخ اسرائیل وارد این کشور میشه. باز آقای بایدن سخنان بسیار مهمی را در اینجا تکرار کرد. ابتدا او گفت که اسرائیل تنها نخواهد ماند. به ایران و دیگر کشورهایی که امکان داره که در جنگ دخالت بکنن هشدار داد و 3 بار گفت که نکنید. این هشداری بسیار جدی هستش. در کنار او باز او حماس را با داعش یک جا دانست و یک طور دانست و همچنین در رابطه با بیمارستان او گفت که اسرائیل مقصر نیستش و این از طرف گروه دوم یعنی جهاد اسلامی
نظامی انجام شده. پس از اون هم آقای جو بایدن به مقامات اسرائیلی گفته بود که پنتاگون هم این مسئله را عنوان کرده. همچنین وزارت اطلاعات ایالات متحده هم جهاد اسلامی را در این رابطه مقصر دونسته. به نظر بسیاری در اسرائیل کشورهای عرب خیلی زود در این رابطه اسرائیل را متهم کردند و در حال حاضر هم راه بازگشتی ندارن و نمیتونن از آنچه که گفتن کوتاه بیان، با آنکه هیچ نوع سندی در رابطه با اینکه اسرائیل حمله را انجام داده فلسطینیان نتونستن که ارائه بدن. هیچ تصویری از داخل بیمارستان که نشان دهنده این باشه که یک بمب اسرائیلی در اونجا به زمین نشسته، گودالی به وجود آورده، ساختمان‌های اطراف را خساراتی وارد کرده، در دست نیستش، در حالی که در طرف مقابل اسرائیل اسناد و مدارکی را در این رابطه انتشار داده. نخست وزیر بریتانیا هم در همین رابطه گفت توجه کردن به آنچه که حماس میگوید مانند توجه کردن به آنچه هستش که کرملین در جنگ با اوکراین میگوید. اما اگر وقت باشه چند تا از خبرهای روز هم در این رابطه بگویم. آنکه یکی این که قرار هستش که گام بعدی ارتش اسرائیل که برنامه ریزی شده در رابطه با جنگ با غزه به تصویب کابینه امنیتی سیاسی اسرائیل برسه، یا امشب و یا فردا این گام بعدی تصویب خواهد شد و به مرحله اجرا خواهد گذاشت. اون را در رابطه با جبهه شمالی امروز هم با تبادل آتش بین اسرائیل و حزب الله لبنان ادامه داشت. شهر کریت شمونا، یکی از شهرهای بزرگ شمالی اسرائیل، امروز مورد هدف موشک قرار گرفت. اسرائیل تا 5 کیلومتری نوار مرزی در شمال اسرائیل را از ساکنینش خالی کرده. این خبر مهمی هستش، زیرا در کریت شمونا افراد زیادی زندگی میکنند و تمامی شهرهای اطراف کریت شمونا هم باید اونجا را خالی بکنند. امروز لوید اوستین هم بار دیگر و به طور جدی وزیر دفاع ایالات متحده به کشورهایی که ممکن است وارد بشن و همچنین به حزب الله هشدار داد که وارد این جنگ با اسرائیل نشن. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. انفجار در بیمارستان الاهلی در شهر غزه با موجی از اعتراضات در کشورهای منطقه همراه بوده. معترضان در لبنان در ساعات اولیه چهارشنبه با تجمع در نزدیکی سفارت آمریکا تلاش کردند وارد محوطه این سفارت بشند که با شلیک گاز اشک‌آور از سوی نیروهای امنیتی روبرو شدند. مردم در یمن، تونس، ترکیه و اردن هم علیه اسرائیل تظاهرات کردند. آخرها جريمة استهداف المستشفى العربي في غزة، جريمة وحرب إبادة. همکارم اردوان روزبه اینجا به ما پیوسته. اسرائیلی‌ها مدارکی در این 24 ساعت گذشته ارائه کردن، ولی این سیر جمعیت رو که در تونس و جاهای دیگر دیدیم به نظر نمیاد که اونها رو متقاعد کرده باشه. من میخوام بگم که سیستم مدیایی اسرائیل سریع عمل نکرد. یعنی من وقتی دارم بررسی میکنم از لحظه‌ای که 7 خورده دیروز
به وقت محلی تاکنون سرعت عمل کافی نبوده تو کار. مثلا فایل صوتی که به نظر من خیلی فایل موثری هم بوده، اما این فایل مثلا صبح امروز منتشر شد، در حالی که قطعاً اونها دسترسی به فایل داشتن و میتونستن زودتر منتشر کنن. از جهت دیگه یه چیز هم باید در نظر بگیریم، بعضی وقتا این قبیل اتفاقات به نوعی میشه گفتش که اصلا ماشه یک اتفاق بزرگتر میشه، الزاماً هم نباید درست باشه. یعنی جریانی پیش میاد که میتونه این هیجان ایجاد بکنه و این هیجان دیگه به مسئله پشت سرش فکر نمیکنه. یعنی هیجان به دنبال این نیستش که بگه حالا راستی آزمایی ها آیا واقعا داره نشون میده این اتفاق افتاده یا نه. این مشکل بزرگیه که خب به طبیعی است که وقتی یه شکلی حالت شاید بشه گفت اصطلاحاً میشه گفت وقتی پوپولیستی میشه یه جریانی، دیگه به این راحتی تو نمیتونی از ذهن مردم درش بری. مخصوصا اینکه فضا در طول این 12 روز گذشته کاملا فضای کاملا به نوعی میشه گفتش ملتهب بوده، به نوعی این نگرانی‌ها وجود داشته. مسئله بمباران غزه، کشته شدن شهروندان غیر نظامی همیشه تیتر خبرها بوده، این عدد هی بیشتر شده، حالا ما میدونیم حدود 3300 نفر شده. میخوام بگم همین در کنار هم دیگه باعث این میشه که خیلی نشه جلوی اینو کنترل کرد. اما طبیعی است که مدارک و شواهدی که داره منتشر میشه داره نشون میده که به هر حال اون چیزی که داره وزارت بهداشت حماس میگه و اون چیزی که مطرح شد داله بر این که راکت یا به قولی بمب نمیدونم 1 تنی اسرائیلیا باید باشه، حداقل شواهد نشون میده همچین چیزی نمیتونه باشه. ما تصویری که در طول 24 ساعت گذشته، یعنی تقریبا همین وقتا بوده مطلع شدیم تا الان داریم میبینیم، اکثر تصاویر مربوط به یک پارکینگ در بیمارستان، اکثر تصاویر عمق محل‌های اصابت کمتر از حتی نیم متر یا حتی نیم متر، و اینکه تعداد کشته‌هایی که اعلام میشه شما میدونید که اصولا وزارت بهداشت غزه اعلام میکنه، یعنی هیچ مدیای مستقلی نمیتونه بره اینو تایید بگیره. این چیزیه که اصلا رسمه در اونجا، یعنی اون وزارت بهداشت میگه الان 500 نفر کشته شده و مدیا هم همه به نقل از رسانه‌ها به نقل از همون چیزی حرف میزنن که گفته میشه. اوایل شب بعد از انفجار مسئله 500 نفر مطرح شد، در نزدیکای نیمه شب صحبت از حدود 1030 نفر شد، اما امروز ما داریم میبینیم صحبت از 471 نفره. این نشون میده که ما هنوز اطلاعات واقعی و کاملی از حادثه نداریم. من فردا فکر میکنم بزرگترین کمکی که ممکنه بشه کرد، یعنی شاید اسرائیل بتونه برای اینکه نشون بده درگیر این ماجرا نیستش، کمک از گروه‌های بی‌طرف تحقیقاتی بگیره و دو طرف بیستن بیرون و از این نیروهای تحقیقاتی بی‌طرف بتونن اثبات کنن و در واقع مدارک رو جمع‌آوری کنن تا ببینن یک واقعا چند نفر کشته شدن، چون واقعا اون چیزی که ما داریم می‌بینیم اون فضا اجازه نمیده واقعا این هم آدم کشته بشه. اگه به خاطر داشته باشید درست بعد از شو ما با هم داشتیم بررسی می‌کردیم ویدیوها رو، اولین چیزی که من اشاره کردم همین بیمارستان سالم بود و یک 500 نفر واقعا تعداد زیادیه. من نمیگم آره یا نه، من فقط میگم شواهد نشون نداده. اما از یک طرف هم خب فضا مستعد بوده. جمهوری اسلامی مثل همیشه سوار بر این موج شد و اون بحث رو دوباره کشید وسط، مسئله این که باید انتقام گرفته بشه، باید این چنین بشه چنان بشه، و همونجوری که ما می‌دونیم جمهوری اسلامی به دنبال از بین بردن اسرائیل، نه به دنبال تحقق آرمان‌های حتی ملت فلسطین یا حتی همراهی با حماس. در واقع همراهی جمهوری اسلامی با حماس و هر گروه دیگری بیشتر با هدف حذف اسرائیل بود. در نتیجه من فکر می‌کنم این موج کم‌آفسا فعلا ادامه پیدا خواهد کرد حداقل تا چند روز آینده، تا اینکه بشه یک کمک یه گروه حقیقتیابو گرفت تا بتونه دقیقاً زوایای مختلف این اتفاق بیشتر روشن بشه. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم اینجا در اورشلیم با ما. همونطور که اشاره شد ارتش اسرائیل میگه شواهدی در اختیار داره که نشون میده انفجار در بیمارستان الاهلی غزه به خاطر بدعمل کردن راکت گروه جهاد اسلامی فلسطین بوده. سخنگوی ارتش اسرائیل گفته حماس این واقعیت که راکت جهاد اسلامی عامل انفجار در بیمارستان بوده رو میدونسته و برای پنهان کردنش به گفته اونها کمپین رسانه‌ای به راه انداخته. At 6:15 p.m. ساعت 6:15 آتشبار حملات راکتی حماس به اسرائیل شروع شد. سپس ساعت 6:59 حدود 10 راکت توسط جهاد اسلامی از یک گورستان شلیک شد. در همان زمان یعنی ساعت 6:59 گزارش‌هایی از انفجار در بیمارستان الاهلی در شهر غزه منتشر شدند. بر اساس اطلاعات ما حماس گزارش‌ها را بررسی کرده
فهمیده که یک راکت جهاد اسلامی بوده که به هدف نرسیده و تصمیم گرفته یک کارزار رسانه‌ای جهانی برای پنهان کردن واقعیت راه اندازی کنه. آنها تا جایی پیش رفتند که شمار قربانیان را بزرگنمایی کردند. آنها با قطعیت مطلق فهمیده بودند که راکت شلیک شده از جهاد اسلامی بوده که باعث آسیب به بیمارستان شده. تحلیل تصاویر هوایی ما تایید می‌کند که هیچ آسیب مستقیمی به خود بیمارستان وارد نشده. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. آقای سبتی، تصاویر زیادی در این ساعت‌های گذشته منتشر شده. IDF یا ارتش اسرائیل همین فایل صوتی رو که پیشتر بهش اشاره کردیم منتشر کرده و مدارک دیگری رو نشون داده که مدعی نشون میده که جهاد اسلامی پشت این حمله بوده. اما در بسیاری از کشورهای عمدتاً اسلامی دیدیم تظاهرات زیادی در جریان هست. بعضی از کشورهایی که الزاماً خصومتی هم در حال حاضر رسما با اسرائیل ندارن، مثل عربستان سعودی و امارات متحده عربی هم همچنان انگشت اتهام رو متوجه اسرائیل میدونن. چقدر به نظرتون در بازی رسانه‌ای در موضوع روابط عمومی اسرائیل ضعیف عمل کرده؟ با سلام و شب خیر به شما و بینندگان عزیز. من فقط دو نکته رو اشاره کنم قبل از این سوال. یکی این که ما میبینیم که چقدر فرهنگ دروغ در خود فلسطین، چه در غزه، چه در حکومت خودگردان، چه در کشورهای عربی چقدر زیاد هست که فوراً بدون چک کردن، بدون هیچ تحقیقی کردن فوراً میندازن گردن اسرائیل و همچین تظاهراتی به پا میکنن. و دوما اینکه ضد اسرائیل بودن در این 10 سال اخیر تبدیل شده به آنتیسمیتیسم، ضد یهود بودن. مثلا در تظاهراتی که نشون دادید میگفتن خیبر یا یهود. چرا یهود چه کاری کرده؟ مگه دیگه اون دوره هنوز نگذشته؟ 1400 سال پیش این موضوع بوده و هنوز یهودی‌ها رو هدف میگیرن و حتی کنیسه‌ای در تونس رو رفتن آتش زدن، جایی که خیلی توریست‌های یهودی میرن اونجا و تونس خیلی پول در میاره و اینها کشورهایی هستن که حتی صلح دارن با اسرائیل. این واقعا غیر قابل فهم و تأسف‌باره. و اما درباره عملکرد رسانه‌ای اسرائیل، بله همونجور که شما گفتید این عملکرد واقعا ضعیف بود این دفعه و خیلی دیر این جوابها رو دادن، خیلی دیر این فایل رو منتشر کردن. البته در همون دقیقه اول میشه گفت کار از کار گذشته بود، چون به وضعی ما رسیدیم بین اسرائیل و کشورهای خب به نظر میرسه که ارتباطمون با آقای سبتی دچار اخلال شد، دوباره برقرار شد. آقای سبتی برای لحظات شما رو از دست دادیم، بفرمایید. بله الان صدا میاد؟ بله. در این مسئله فرقی نمیکنه، حتی بعد از یک دقیقه و نیم دیگه تکلیف معلوم شده و مردم همه خودشون شروع میکنن باور کردن به اینکه اسرائیل متهم هست و هیچ راه فراری هم از این موضوع نیست. ولی واقعا در این مورد میشه گفت این دفعه واقعا اسرائیل خیلی دیر عمل کرد، چون ببینید این شبکه ها و اداره هایی که باید در اسرائیل در این مورد کار کنن باید از همه بوروکراسی اون خبر رو رد کنن و اجازه بدن و تحقیق کنن و این کار گاهی وقتا درست نیست. باید یک سری عملیاتی بذارن در این مورد که زودتر اجازه بدن به این اخبار که پیش بره و منتشر بشه و متاسفانه این دفعه این نقطه ضعف خیلی شدید اسرائیل. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در ملاقات با نخست وزیر اسرائیل در تل‌آویو گفته شبه نظامیان حماس مرتکب شرارت‌ها و جنایاتی شدند که داعش در مقایسه با اونها منطقی‌تر به نظر میرسه. آقای بایدن گفته اواخر این هفته از کنگره آمریکا میخواد با یک بسته حمایتی بی‌سابقه برای دفاع از اسرائیل موافقت کنه. در این سفر آقای بایدن علاوه بر دیدار با نتانیاهو با مقامات نظامی کشور و همینطور خانواده‌های قربانیان حمله حماس هم دیدار کرد. قرار بود بایدن با رهبران عرب هم ملاقات کنه که بعد از حمله دیروز به بیمارستان غزه این دیدارها لغو شد. منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه، اینجا به ما پیوسته. چقدر به نظرتون مهم بود این سفر بایدن؟ به نظر من بسیار مهم بود. یه تحول عمده در خاورمیانه است. ارزیابی من اینه که این بازگشت ایالات متحده به حوزه خلیج فارس. رئیس جمهوری آمریکا میاد در ظرف 5 ساعت میقبولانه به اسرائیل که باید کمک‌های انسان دوستانه رو داد، چیزی که
هرگز دولت آقای نتانیاهو حاضر نبود بپذیره و اجرا بکنه، اون هم بدون قید و شرط، بدون اینکه مثلا به نمایندگان صلیب سرخ جهانی اجازه داده بشه که از گروگان‌های اسرائیلی دیدن بکنن یا بهشون دارو برسونن و غیره و غیره. این در ضمن نشون داد که ایالات متحده چه قدرتی بر اسرائیل داره و اسرائیل به عنوان بزرگترین قدرت منطقه خاورمیانه تا چه حد حاضر و مجبوره با ایالات متحده همکاری بکنه و اطاعت بکنه. آقای نتانیاهو گفته بود که اگر ما خودمون رو در خطر ببینیم از نظر اتم ایران، حتی بدون اجازه و موافقت ایالات متحده هم این کار رو خواهیم کرد. الان اسرائیل درک میکنه و میدونسته از قبل، ولی الان بیشتر توجه میکنه که به اسلحه آمریکایی، به بمب‌های آمریکایی، به کمک تسلیحاتی و اطلاعاتی ایالات متحده نیاز داره. این تصور میکنم که رفتار و موضع پرزیدنت بایدن رو در برابر حکومت ایران هم سخت‌تر خواهد کرد. این به عربستان سعودی بیشتر امکان خواهد داد و تشویقش خواهد کرد و اعتماد به نفس بهش اعطا خواهد کرد که به روند صلح با اسرائیل به رهبری ایالات متحده ادامه بده. حضور 2 ناوگان دریایی آمریکا در بخش شرقی دریای مدیترانه، هشدارهایی که به حزب الله لبنان داده شده، هشدارهای مستقیمی که به حکومت اسلامی ایران داده شده، از دیدگاه من نشان بازگشت گسترده ایالات متحده و حزب دموکرات به منطقه خاورمیانه است و این روی نتایج انتخابات ریاست جمهوری در ایالات متحده تاثیرگذار خواهد بود و احتمال پیروزی آقای بایدن افزایش پیدا میکنه. این تصور عمومی البته وجود داره، بخشش هم بر اساس حرفایی که از مقامات آمریکایی میشنویم که به نظر میاد واشنگتن میخواد اسرائیل رو تا اندازه‌ای آرام بکنه در حجم و اندازه‌ای از واکنش که میخواد نشون بده در مقابله به حماس. ایالات متحده بسیار نگران از بعضی خواسته های دولت دست راستی آقای نتانیاهو و نمیخواهد که منطقه به آشوب بیشتری کشیده بشه. آقای بایدن نمیخواهد که حکومت اسلامی ایران ناچار بشه که در جنگ دخالت کنه. میخواهد که مجازاتی که اسرائیل نسبت به حماس و جهاد اسلامی میکنه در یک حد منطقی باشه که بهانه‌ای به دست دیگران نده و این با هدف اصلی و اساسی دولت اسرائیل تضاد داره، به خاطر اینکه هدف اعلام شده دولت اسرائیل برانداختن نظام حماس و جهاد اسلامی از غزه است و اسرائیل میگوید که ما خودمون رو برای یک جنگ طولانی آماده کردیم که ممکنه چند ماه به طول بیانجامه و این مورد درخواست و علاقه ایالات متحده نیست، زیرا فکر میکنه که این ممکنه باعث پیچیدگی اوضاع بشه و وضعی به وجود بیاره که از کنترل خارج بشه. در این مورد هم ایالات متحده یک نقش اساسی ایفا میکنه. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه اینجا در اورشلیم با ما. ایالات متحده 10 عضو ارشد یک شبکه مالی بزرگ از اعضای حماس رو در غزه، قطر، ترکیه، سودان و الجزایر تحریم کرده. وزارت خزانه‌داری آمریکا گفته تحریم‌های جدید دارایی‌های یک شبکه سرمایه‌گذاری مربوط به حماس رو در قطر که روابط نزدیکی با تهران داره و یک صرافی رمز ارز مستقر در غزه رو هدف قرار میده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، میدونم که تحولات در کنگره هم این روزها در واکنش به این جنگ اسرائیل و غزه زیاد هست. پشت سرت میبینم که جمعیت قابل توجهی هستن، چه خبر اونجا؟ معترضان وارد کنگره آمریکا شدن، بیشترشون یهودیان طرفدار صلح هستن. اینجا همچین چیزی رو ما تا حالا ندیده بودیم. بعضیاشون میبینید حتی اومدن توی شات ما حضور دارن، صداشون رو میشنوید. من از دوربینمون میخوام بیاد اینجا و بهتون نشون بده این صحنه عادی نیست. صحنه حداقل من در 4-5 سالی که در کنگره هستم ندیدم معترضین اینجوری وارد بشن. همونجور که میبینید دور تا دور پلیس هست،
تصویری که دارید ببینید یه سری از ماموران امنیتی و تعداد زیادی از ماموران امنیتی هستن دور تا دور همینجور که میبینید حضور دارن. بعضی از معترضین دستگیر شدن توسط پلیس، اینجا کپیتال پلیس اونا رو دستگیر کرد و الان هم که دارید شعارها رو میشنوید، شعارهای اون بخش مرکزی هستن. اگر فیلم بردار ما بهتون نشون بده دقیقا اون بخش مرکزی هستن که شعارها رو میخونن، یکی یکی برای صلح دارن شعار میدن، برای اینکه جنگ متوقف بشود در منطقه دارن شعار میدن. من میبینم پرچم‌هایی از فیلادلفیا اینجا هست، از دی سی شنیدم اینجا هستن، بیشتر از منطقه نیو انگلند هستن به نظر میاد. من با همه صحبت نکردم البته اینجا، ولی از مناطق شمال شرق آمریکا آمدن. از ظاهر و نوع لباس پوشیدن من اینجا چیزی که میبینم تماما یهودی هستن و دور تا دور هم همینجوری که میبینید طبقه دوم اینجا جایی است که معمولا خبرنگارا حضور دارن، خانم و آقایان هم چطوری اومدن تو آرش این همه جمعیت چطوری وارد ساختمون شدن؟ من چند ثانیه سکوت میکنم به تظاهراتشون گوش بدید. کوربک تصاویر خیلی خیره کننده است. اینو داشتم ازت میپرسیدم که چطوری وارد مجلس شدن. واقعا نمیدونم چجوری وارد شدم. من بخش دیگری بودم در کنگره، توی کمیته دیگری بودم و وقتی وارد شدم برگشتم اینجا برای لایو، این بخشی که خبرنگاران هستن، صداشون رو میشنیدم از بیرون ولی دیدم ناگهان وارد شدن. بنابراین برنامه وجود نداشت. بیرون دیده بودم معترضین بیرون از ساختمان کنگره پر است از معترضین و بیرون دیده بودم یک سری از طرفداران فلسطین و پرچم‌های فلسطینی بیرون بود، اما این گروه که می‌بینید روی تیشرتاشون نوشتن not in our name، به اسم ما هرگز. الان می‌بینید بعضی از معترضین رو پلیس داره دستگیر می‌کنه، همینجور که می‌بینید و به صورت مسالمت‌آمیز تا اونجایی که ما دیدیم تا حالا همه اینها پیش رفته است. این معترضین اجازه نداشتن بیان اینجا، قانونی اجازه ندارن وارد این منطقه بشن. کنار صحن علنی مجلس هست، همینجور که می‌بینید الان نمایندگان در حال رأی‌گیری برای انتخاب رئیس مجلس بودن و اجازه آرش میکروفون رو یکم به خودت نزدیک‌تر کن. و هر جهت اگر میشنوید صدای ما رو دیگه واقعا اینجا صدا به صدا نمیرسه. صدای من الان بهتر میشنوی فردا؟ بله. به حضور شما عرض شود که قرار نبود، اجازه ندارن معترضین به این صورت وارد ساختمان کنگره بشن و نظم کنگره رو به هم بریزن. در روزی که داره انتخابات برای ریاست مجلس آمریکا صورت میگیره، این معترضین به نظر میاد وارد شدند، مخالف جنگ در غزه هستند. یهودیان به نظر میاد بیشترشون آمریکایی باید باشن، از مناطق مختلفی که همونجوری گفتم اون کسایی که با من صحبت کردن از مناطق شرق آمریکا هستن، بیشتر شمال شرق آمریکا. و هم دوباره اگر تصاویر و فیلم بردار ما رو نشون بده، دارن یکی یکی پلیس، همینجور که میبینید پلیس کپیتال به آرامی یکی یکی اونها رو داره دستگیر میکنه. به نظر میآید که پلیس تا اونجایی که من دیدم در واقع مقامات ارشد پلیس کپیتال اومدن و خواستن که خارج شن از معترضین و حداقل اون گروه حلقه وسطی که به نظر میاد لیدرها باشن حاضر نشدند خارج بشن و بنابراین به نظر میآید که پلیس کماکان ادامه میداد همونجور که میبینید به آرامی، تقریبا بدون هیچ مقاومتی، یکی یکی این معترضین
که مخالف جنگ در غزه هستند و باز هم میگویم از شواهد و ظواهرشون به نظر میآید که حداقل اکثرشون یهودی باشند، اینجا در کنگره آمریکا در حال تظاهرات هستند در منطقه‌ای که همه خبرنگارا اینجان، یعنی اینجا روتونداست. احتمال میدهم که میدونستن دارن چی کار میکنن و به کجا میان. جلوی چشم دوربین‌های جهانی همه شبکه‌ها اینجا هستن در حال فیلم برداری و تلویزیون ایران اینترنشنال هم خانم و آقایان همونجوری که میبینید در کنار بقیه تلویزیون‌های بین‌المللی اینجا حضور داره تا این تصاویر رو به صورت لایو به خونه‌های شما برسون از کنگره آمریکا. باز هم من یه 30 ثانیه سکوت میکنم، اجازه میدم که گوش کنید صداها رو. اتفاقا فیلم بردار که معمولا با تو به کنگره میاد، کوین الان محو تصویر شده داره نگاه میکنه، چون تصویر خیلی باور نکردنی است. در کنگره آمریکا کمتر سابقه داشته، من به یاد ندارم مثلا همچین صحنه‌ای رو در کنگره آمریکا که جمعیت این چنینی در وسط کنگره آمریکا تظاهرات بکنن. همونطور که آرش گفت به نظر میاد تعداد زیادی از اونها یهودی هستند و روی پیرهن بسیاری از اونها نوشته که به نام ما چنین نکنید و یهودیان خواستار آتش بس فوری هستن. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از داخل کنگره ایالات متحده آمریکا و گزارش آرش علایی. اگر بتونیم در ادامه برنامه باز هم اگر ادامه داشته باشین تظاهرات برمیگردیم، ولی فعلا از تو ممنونم آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. ساعت 10 شب به وقت محلی است اینجا در اسرائیل. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از جنگ اسرائیل و حماس. خب اجازه بدید مستقیم بریم به استانبول ترکیه. اونجا هم تظاهراتی در روبروی کنسولگری اسرائیل در طرفداری از فلسطینیان در جریان هست. اگر به یاد داشته باشید و دیشب برنامه ما رو دنبال کرده باشید، دیروز هم در واقع دیشب هم در طی برنامه ما تصاویر زنده داشتیم از استانبول. تعداد زیادی از معترضان روبروی کنسولگری اسرائیل در استانبول تظاهرات کردند. بعضی از اونها با فشفشه به سمت ساختمان کنسولگری اسرائیل فشفشه رو پرتاب کردند. پرچم‌های ترکیه و فلسطینیان رو می‌بینید. فقط هم استانبول نیست، تصاویر رو در شهرهای مختلف کشورهای عمدتاً مسلمان منطقه دیدید. از تونس گرفته تا یمن تظاهرات گسترده‌ای در این روزها در جریان بوده. دیشب بعد از بمباران بیمارستان الاهلی عربی در غزه واکنش‌ها بیشتر و بیشتر هم شده. سفر جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا به منطقه فقط محدود به اسرائیل شد در نتیجه اون و دیدارش با رهبران اردن و تشکیلات خودگردان فلسطینی به همین دلیل لغو شد. تصاویر زنده رو می‌بینید از استانبول ترکیه و جمعیت معترضان روبروی کنسولگری اسرائیل. پیشتر در گفتگویی که با مایکل ماکوفسکی رئیس و مدیرعامل بنیاد یهودی امور امنیت ملی داشتم، ازش پرسیدم آیا تهاجم بزرگ زمینی اسرائیل به غزه رخ میده و چقدر احتمال گشوده شدن یک جبهه جدید در مرز شمالی و جنگ با حزب الله وجود داره. این احتمال وجود داره که این تهاجم بزرگ اتفاق نیفته، اما همه نشانه‌ها میگن اتفاق میفته. بایدن فردا به اسرائیل میاد. به اعتقاد من همین مسئله میتونه کمی این تهاجم بزرگ زمینی اسرائیل به غزه رو به تعویق بندازه. اما همزمان به نظر میرسه نیروی هوایی از هر نظر کار خیلی موثری رو داره انجام میده. نیروی هوایی اسرائیل با ضربه زدن به مواضع کلیدی و اعضای حماس داره اونا رو تضعیف میکنه. و خب اونا باید خیلی مراقب باشن که غیر نظامیای بیگناه رو نکشن. در هر حال من فکر میکنم این اتفاق به احتمال زیاد و به زودی رخ خواهد داد و به نظر میرسه که تا مدت‌ها هم ادامه خواهد داشت. من شخصا در مورد اون خیلی هیجان زده نیستم و خیلی نگرانم که اسرائیل در باتلاق جدیدی فرو بره.
اسرائیل از نظر تاریخی نمیخواسته تهاجم زمینی انجام بده، با اینکه حماس دلایل زیادی رو برای این کار به اونها میده. نکته دیگه این که حزب الله هم در شمال سر و صدا میکنه. این نشون میده که اگه اسرائیل وارد یه تهاجم زمینی به غزه بشه، حزب الله هم از جبهه شمال شروع به ایجاد مشکلات زیادی خواهد کرد و اسرائیل از دو جبهه وارد جنگ خواهد شد. بنابراین این معضلیه که اسرائیل با اون مواجهه. آخرین باری که حزب الله به جنگ با اسرائیل دست زد در سال 2006 بود، در حالی که اسرائیل اشتباهات زیادی مرتکب شد. اما برای حزب الله همین درگیری خوب پیش نرفت. فکر می‌کنم بعضیا تو اسرائیل معتقدن که شاید جبهه شمالی در حال حاضر اهمیت بیشتری داشته باشه. به هر حال چه زود چه دیر، در نهایت اسرائیل در مقطعی باید با اونا روبرو بشه. سوال اینه که آیا زمانی که با حمله زمینی به غزه مشغول هستن میخوان همزمان این جنگ رو هم داشته باشن، یا اینکه بعد از اتمام کار حماس میرن دنبالش؟ من فقط فکر می‌کنم با روند کنونی این درگیری‌ها به یک جنگ بین اسرائیل و ایران تبدیل میشه، حالا بر سر غزه یا بر سر برنامه هسته‌ای ایران، و در اون صورت به احتمال زیاد حزب الله هم درگیر خواهد شد. بنابراین از نقطه نظر اسرائیل فکر می‌کنم بهتره که اسرائیل اول با حزب الله روبرو بشه، ولی از نظر حزب الله و ایران برای اونا بهتره که اسرائیل به طور همزمان درگیر جنگ با هر دوشون باشه، چون بدیهیه که ایرانی‌ها در تصمیمات حزب الله نفوذ زیادی دارن. حالا اینکه شما کدوم جنگ رو انتخاب می‌کنید با شماست. از آقای ماکوفسکی همچنین پرسیدم با توجه به اینکه اسرائیل بهای سنگینی رو از طریق دعواهایی که با نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی انجام میده پرداخت میکنه، آیا فکر میکنه به این نقطه برسه که با ایران هم روبرو بشه تا به اصطلاح سر مار رو بزنه و در اون صورت آیا آمریکا وارد عمل خواهد شد؟ من فکر میکنم اونا چاره‌ای جز زدن سر مار ندارن و این جاییه که ایالات متحده واقعا میتونه کمک کنه، چون انجام این کار برای ایالات متحده آسان‌تر از اسرائیل. اما فکر نمی‌کنم که این دولت فعلی توی آمریکا این کار رو بکنه. تجربه نشون داده این دولت از هر گونه درگیری با ایرانی‌ها دوری کرده. ما تو مؤسسه خودمون تا حالا چیزی در حدود 90 حمله که توسط ایران یا نیروهای نیابتیش علیه نیروهای آمریکایی در سوریه و عراق انجام شده رو ضبط کردیم و ایالات متحده فقط 4 بار جواب داده. به نظر من به عنوان یک آمریکایی این موضوع واقعاً شرم‌آور و احمقانه است. همین اعداد به تنهایی به شما میگن که این نوع سیاست‌های آمریکا به محافظت از نیروهای آمریکایی کمک نکرده. شاید تنها چیزی که به نیروهای آمریکایی کمک کرده همین باج 6 میلیارد دلاری آمریکا به ایرانه. شاید آزاد کردن این پولا کمک کرده که در ماه‌های اخیر حملات کمتری علیه نیروهای آمریکایی انجام بشه. اما مطمئناً آمریکا هیچ نوع بازدارندگی نظامی رو نسبت به ایران نداشته. حتی در مورد دست داشتن ایران در حمله اخیر حماس هم دولت آمریکا عقب نشینی کرده و میگه ما مطمئن نیستیم که ایران واقعاً پشت این حملات وحشیانه 7 اکتبر علیه اسرائیل بوده. حتی واشنگتن پست و وال استریت جورنال که سمت دولت آمریکا هستن هم همه فکر میکنن ایرانیا پشت این حملات هستن. خود مقامات حماس هم میگن که ما از ایرانیا کمک گرفتیم. اما به نظر میرسه که همه اینطور فکر میکنن به جز دولت آمریکا، فقط به خاطر اینکه اونها نمیخوان با ایران درگیری داشته باشن. اما برای پاسخ به سوال شما که آیا اسرائیل سعی میکنه سر مار رو بزنه یا نه، به نظر من اونا مجبور خواهند بود این کار رو بکنن، چون نمیتونن به این بازی ادامه بدن، به این بازی که در نهایت به نفع ایرانه، برخورد با نیروهای نیابتیش که همچین هزینه‌های سختی رو برای اسرائیل داره، در حالی که آخوندا تو ویلاهاشون در تهران و در امنیت کامل نشستن. من نمیدونم که اسرائیل چطور میتونه این کار رو ادامه بده. مایکل ماکوفسکی بود، رئیس و مدیر عامل بنیاد یهودی امور امنیت ملی. پیشنویس قطعنامه برزیل در شورای امنیت سازمان ملل که خواستار توقف انسان دوستانه درگیری‌ها و امکان ایجاد دسترسی کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه شده بود به تصویب نرسید. آمریکا این پیشنویس رو که همه خشونت‌ها از سوی اسرائیل و غزه رو محکوم می‌کرد وتو کرد. دیروز هم قطعنامه پیشنهادی روسیه درباره جنگ اسرائیل و حماس وتو شده بود. همینطور شورای امنیت سازمان ملل جلسه دیگری رو در خصوص محکومیت حمله به بیمارستان الاهلی برگزار کرد. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، به نظر نمیاد که اعضای دائم و غیر دائم شورای امنیت بتونن به اجماع برسن در مورد این جنگ اسرائیل و غزه.
قطعا همینطوره فرداد. به شدت با هم اختلاف دارن اعضای شورای امنیت، چه اعضای دائم و چه اعضای غیر دائم. همونطور که تو گفتی امروز 2 جلسه پی در پی شورای امنیت سازمان ملل برگزار کرد که جلسه اول در مورد پیشنویس قطعنامه‌ای بود که از سوی برزیل که این ما ریاست شورای امنیت سازمان ملل رو به عهده داره پیشنهاد شده بود و خواهان توقف درگیری ها بود به خاطر ارسال کمک‌های بشردوستانه به غیر نظامیان فلسطینی در نوار غزه که 12 کشور بهش رأی مثبت دادن، روسیه و بریتانیا بهش رأی ممتنع دادن و آمریکا به عنوان عضو دائم شورای امنیت این پیشنویس رو وتو کرده. وتوی ایالات متحده آمریکا در میان نمایندگان کشورهای مختلف در سازمان ملل، در شورای امنیت و بیرون شورای امنیت واکنش‌های زیادی رو به همراه داشت. خیلی ها این ویتو رو غیر قابل باور توصیف کردن و همچنین رسانه‌های جهانی هم به این موضوع به طور گسترده پرداختند. اما ایالات متحده آمریکا در جلسه شورای امنیت گفت که به این دلیل این قطعنامه رو ویتو کرده که پیشنویس قطعنامه در هیچ جاش ذکر نشده بوده که اسرائیل حق دفاع از خودش رو داره و او همچنین در مورد کمک‌های بشردوستانه گفت که دبیرکل سازمان ملل جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا و آنتونی بلینکن در روی زمین هستند و دارن به دیپلماسی که کار سختی هم هست ادامه میدن تا بتونن این کمک‌های بشردوستانه رو به مردم غزه برسونن و ما باید اجازه بدیم که دیپلماسی کار خودش رو بکنه. بریتانیا در مورد رأی ممتنعی که داده بود گفت که باید حق دفاع از خود اسرائیل در این پیشنویس ذکر میشد. دقیقاً مشابه آمریکا بود موضعش و همچنین او گفت که در این قطعنامه در هیچ جاش ذکر نشده که حماس داره از مردم فلسطین در نوار غزه و از غیر نظامیان به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. اما روسیه در اون طرف قضیه کشورهای غربی مخصوصاً آمریکا رو به داشتن استانداردهای دوگانه و هیپوکراسی متهم کرد و گفت که هر اتفاقی برای مردم غزه افتاده و خواهد افتاد مسئولیتش با آمریکا و دیگر کشورهای غربی است. اما بریم به جلسه دوم. جلسه دوم جلسه اضطراری بود که برگزار میشد و در مورد محکومیت حمله اخیر به بیمارستانی در شمال غزه بود. مارتین گریفیتس رئیس کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل در اول جلسه بریفینگ داد و گفت که این بیمارستان الاهلی که مورد حمله قرار گرفته یکی از 20 منطقه‌ای بوده که اسرائیل قبلا دستور تخلیه‌اش رو داده بوده و گفت که وضعیت بشردوستانه در غزه بسیار وحشتناک هست و اعضای شورای امنیت و جامعه جهانی باید هر چه زودتر دست به کار بشن. کشورهای عربی هم در این جلسه شورای امنیت حضور داشتن، کشورهای مثل مصر، اردن و لیبی و خیلی از کشورهای دیگه که همه خواستار تحقیقات مستقل در مورد حمله به بیمارستان الاهلی شدن و گفتن که باید تحقیقات مستقل صورت بگیره. به نظر میرسه که خیلی از کشورها از جمله کسانی که عضو شورای امنیت هستند هنوز باور ندارند. گزارش‌ها مبنی بر اینکه این حمله از سوی جهاد اسلامی صورت گرفته و خواهان تحقیقات در این مورد هستند. کشورهای عربی در این جلسه اسرائیل رو به نقض قوانین بین الملل، به نقض قوانین حقوق بشری بین الملل متهم کردند، ولی در اون طرف داستان دوباره گیلاد اردان سفیر اسرائیل در سازمان ملل گفت که کمک‌های بشردوستانه حماس رو از خشونت کردن متوقف نخواهد کرد و همچنین او گفت که کشورهای اعضای شورای امنیت باید نگاه بکنن دوباره به اسناد و شواهدی که گروه تروریستی حماس چه بر سر مردم اسرائیل آوردن در اون حمله‌ای که تقریبا 11 روز گذشته به اسرائیل حماس انجام داد. فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی، خبرنگار ما در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک.
هر نوجوان اسرائیلی که به سن 18 سالگی میرسه باید برای خدمت سربازی به ارتش بپیونده. شهروندان اسرائیلی بعد از پایان خدمت سربازی هم باید برای چندین سال به عنوان سرباز ذخیره آماده باشند تا در شرایط اضطراری خودشون رو برای خدمت معرفی کنند. از آغاز جنگ فعلی اسرائیل با حماس، ارتش این کشور صدها هزار سرباز ذخیره‌اش رو برای خدمت فراخونده. بعضی از این سربازهای ذخیره در خارج از اسرائیل بودند و حالا خودشون رو برای خدمت به اسرائیل میرسونن. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم گزارش میده. فرودگاه بین المللی بنگوریون در نزدیکی تل آویو، اصلی ترین دروازه ورود به اسرائیل. سالانه نزدیک به 20 میلیون مسافر از طریق این فرودگاه از اسرائیل خارج شده یا به آن وارد میشوند. در روزهای عادی هر ساعت هزاران نفر از این دروازه پشت سر من وارد اسرائیل میشن. اما از شنبه گذشته که حماس به اسرائیل حمله کرد، اکثر شرکت‌های بین‌المللی پروازهای خودشون رو به اسرائیل متوقف کردند. بیشتر مسافران همون تعداد محدود پروازهایی هم که در اینجا به زمین میشینن رو جوانان اسرائیلی تشکیل میدن که سربازان ذخیره ارتش هستند و الان به اینجا برمیگردند که بار دیگر به ارتش بپیوندند و خدمت کنند. از زمان حمله حماس به اسرائیل در شنبه گذشته تا کنون، ارتش اسرائیل بیش از 300,000 سرباز ذخیره را به خدمت فراخوانده است. سربازانی که برخی در آن زمان خارج از کشور بودند. هزاران سرباز ذخیره دیگر نیز که هنوز به خدمت فراخوانده نشدند، به محض شنیدن خبر تصمیم گرفتند به اسرائیل بازگشته و خود را برای خدمت معرفی کنند. ارائل یکی از آنهاست. تو جشن سیمخاتورا تو تایلند بودیم که شروع کردیم به دریافت خبرها از اسرائیل. به سرعت فهمیدیم که صحبت از چند تا راکت نیست و موضوع جدیه. سعی کردیم فوراً بلیط پیدا کنیم و به اسرائیل برگردیم. الان برگشتیم و فردا خودم رو برای خدمت معرفی میکنم. بسیاری از سربازان ذخیره‌ای که این روزها به اسرائیل باز می‌گردند، جوانانی هستند که به تازگی خدمت سربازی خود را تمام کرده و برای تغییر روحیه به سفر به کشورهای آرامی از آمریکای لاتین گرفته تا شرق و جنوب آسیا رفته بودند. در سریلانکا بودیم با جو از موسیقی و موج سواری و یوگا. یک دفعه همه شروع کردن هشدار حمله در اسرائیل را روی تلفن‌هایشان بگیرند. در یک آن جو شاد موسیقی و همه چیز متوقف شد. اسرائیل خود را برای حمله زمینی به نوار غزه آماده می‌کند و مرزهای شمال آن با لبنان نیز پرتنش است. و شاید این جوانانی که هفته پیش در سواحل تایلند و سریلانکا قدم می‌زدند، هفته آینده پوتین به پا وارد باریکه غزه شده یا در درگیری با حزب الله حاضر شوند. اشکان صفایی، اورشلیم. در حالی که اسرائیل و حماس همدیگر رو به انجام حمله به بیمارستان الاهلی در غزه متهم می‌کنند، مقامات کشورهای مختلف این حمله رو غیر قابل توجیه خونده و خواستار روشن شدن ابعادش شدن. یکی از شاهدان عینی این حمله رئیس بخش جراحی ارتوپدی بیمارستانی که از شدت انفجار میگه. من تو بخش جراحی بودم و تازه جراحی رو تموم کرده بودم. قبل از شروع جراحی بعدی داشتم استراحت می‌کردم. یه دفعه صدای انفجار بزرگ رو شنیدیم. اول فکر کردیم این یکی از انفجارهاییه که هر روز میشنویم. فکر نمی‌کردیم تو بیمارستان باشه. بعد مردم دویدن داخل بخش جراحی. داد می‌زدن و کمک می‌خواستن. به ما گفتن که آدم‌های زیادی کشته و زخمی شدن. برای هممون یه شوک بود. بیمارستان پر از کشته و زخمی بود. مردم گریه می‌کردن و داد می‌زدن. ما سعی کردیم کمک‌های اولیه به مردم بدیم، اما زخمی‌ها نسبت به منابع محدود ما در بیمارستان خیلی بیشتر بودن. آدم‌های زیادی کشته شدن، بعضی‌هاشون زنده بودن، ولی ما نمیتونستیم براشون کاری کنیم. ما داشتیم می‌دیدیم که اونها در آغوش ما می‌میرن. ساکنان تل آویو برای آزادی گروگان‌های اسرائیلی در دست حماس تجمع اعتراضی تشکیل دادند و خواستار استعفای بنیامین نتانیاهو نخست وزیر کشور شدند. اونها از رئیس جمهوری آمریکا می‌خوان عزیزانشون رو به سلامت به خونه برگردونه.
مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با مساق جاودانفر، در برنامه قبلی که اینجا در اورشلیم حضور داشتید گفتید که مطمئن نیستید که اصلا حمله زمینی الان صورت بگیره یا نه. به نظر میاد این فشارهای بین‌المللی به کنار فشارهای داخلی هم داره زیاد میشه. چقدر فکر میکنید حالا که جو بایدن آمده اینجا به اسرائیل دیگه زمان اون رسیده که این حمله زمینی صورت بگیره و فکر میکنید دولت آقای نتانیاهو آمادگیش رو داره؟ بله، ببینید آقای بایدن هیچ طرح صلحی با خودش نیاورد که بتونه به این بحران پایان بده. آقای بایدن چیزی که آورد پیغام حمایت بود از اسرائیل و یک کمک 100 میلیون دلاری به فلسطینیان. طرح صلح در حال حاضر نبود و یکی از دلایلی که آقای بایدن این کار رو نکرد، شاید اینشون موفق نشده یا شاید اینکه الان برای دولت آمریکا شاید الان حتی مفید باشه که اسرائیل بتونه حماس رو برکنار بکنه از رهبری نظامی و سیاسی غزه، چون حماس یکی از اعضای محور مقاومت جمهوری اسلامی ایران هستش و در حال حاضر روسیه و چین هم دارن از این بحران استفاده میکنن برای بهبود روابط خودشون با کشورهای دیگه در خلیج، در این منطقه که مخالف حمله بسیار محتمل اسرائیل هستند. پس الان برای آمریکا به نفع این هستش که باشه، آمریکا اول به نفعش بود که اسرائیل حمله نکنه که میدونی همچین چیزی اتفاق نخواهد افتاد، ولی اگر اسرائیل بتونه حماس رو برکنار بکنه در غزه و بتونه نیروی نظامیش رو شدیداً ضعیف بکنه، این میتونه به نفع آمریکا تموم بشه و یکی از دلایلی هستش که آقای بایدن اومده و به اسرائیل گفته که ما از شما حمایت میکنیم. ولی آقای نتانیاهو هنوز بایستی مواظب باشه که رفتار ارتش اسرائیل و طرز هدفگیریش چگونه هستش. این حمله‌ای که نسبت داده شد به اسرائیل که 500 نفر در اون کشته شدن، به عقیده من یک دروغ هستش، این یک دروغ حماس هستش. ما دیدیم که در این فقط انفجار در اولا اسرائیل نزده، دوما در پارکینگ بوده. شما ببینید این چه بمبی بوده که قرار 500 نفر رو کشته باشه، ولی فقط یک متر عمق گودی هستش که در پارکینگ این بیمارستان به وجود اومده. ولی در هر حال حساسیتی که الان مردم در این منطقه دارن، اون برای اسرائیل مهم هستش، بایستی در نظر بگیره، ولی این جلوی حمله آتی اسرائیل رو به نظرم نخواهد گرفت. نقش کشورهایی که خیلی هاشون متحد آمریکان در منطقه مثل اردن و عربستان سعودی رو چطور می‌بینید؟ ببینید اردن راه حل دیگه‌ای نداره. اردن بایستی مخالفت بکنه با اسرائیل. حتی اردن هم گفته که نه، این حمله به بیمارستان تقصیر اسرائیل هستش و ما میفهمیم. کسی از اسرائیل ندیدید شما که سرزنش بکنه از رهبران اردن الان شدیداً داره از انتقاد میکنه از اسرائیل، ولی ما میدونیم چرا، چون حداقل 60% مردم اردن فلسطینی الاصل هستن. فراموش نباید بکنیم جناب آقای فرزاد که فلسطین امروز از مرز که در سال 1921 فلسطین یه قسمتش تا کرانه شرقی رود اردن تبدیل شد به کشور اردن. خود چرچیل اون رو تبدیل که اون قسمت فلسطین رو به خانواده هاشمی داد، اون شد اردن. بعد اون قسمتی که مون برای مرز 48 بین فلسطین و اسرائیل، اون هم بین اسرائیل و فلسطین تقسیم شد. یعنی این چیزی که الان اردن هستش قبلا متعلق به فلسطین، کشوری بوده به نام ترانس جردن، این قسمتی بوده از فلسطین. خب خیلی طبیعی هستش که رهبر اردن مخالفت میکنه. خیلی طبیعی هستش که رهبر عربستان سعودی اینها در بین مردمشون حمایت از فلسطین بسیار بالا هستش
و برای اسرائیل این کاملا قابل درک هستش، ولی در این حال اسرائیل میدونه که اردن و عربستان سعودی و کشورهای دیگه اجازه نخواهند داد که خشم مردم تبدیل بشه به حملات علیه اسرائیل. ولی کاملا این مسئله برعکس صادق هستش در مورد کشورهای مانند جمهوری اسلامی ایران. ما میبینیم که اکثر مردم ایران مخالف هستن از سیاست‌های حمایت حکومت برای حماس، ولی جمهوری اسلامی ایران به نفع خودش میدونه که این سیاست‌های ضد اسرائیلیشو تبدیل بکنه به یک سیاست نظامی و حمله بکنه از طریق گروه‌های نیابتی به اسرائیل. و من بس بگم جناب آقای فرهزاد، من متاسفانه میگم جمهوری اسلامی ایران از اول انقلاب میخواسته در واقعیت جنگ‌های همیشگی باشه به عنوان forever war میگن به انگلیسی، ولی الان بعد از این اقدام حماس اقتصاد ایران در زیر تحریم شدید برای تقریبا میشه گفت همیشه. برای اینکه من بعد از این حملات و بعد از این حملات علیه حماس به علاوه حمایت جمهوری اسلامی ایران برای روسیه، من هیچ کشوری رو نمیبینم که در آینده نزدیک حاضر باشه که این تحریمات آقای ترامپ علیه جمهوری اسلامی ایران رو حذف کنه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. در آخر برنامه تصاویر زنده دوباره داریم از کنگره ایالات متحده آمریکا که در طول برنامه دیدید همکارم آرش علی از اونجا گزارش میداد در اقدامی کم سابقه یا در واقع بی سابقه تعداد زیادی از معترضان در وسط کنگره آمریکا تجمع کردن. به نظر میاد بیشتر اونها یهودی تبار باشن. اونها شعارهایی در دست دارن، از جمله اینکه یهودیان میگویند آتش بس همین حالا، نه به نام ما اجازه بدهید غزه زندگی بکند و شعارهایی از این دست. پلیس کنگره یا کپیتال پلیس تعدادی از اونها رو در دقایق گذشته دستگیر کرده. شرایط امنیتی الان در داخل ساختمان کنگره برقرار شده. به نظر میاد که تعدادی از اونها ولی همچنان میتونن که به تظاهراتشون ادامه بدن. برنامه رو با همین تصاویر زنده به پایان میبریم.